درون بغدرایا بدیدنت بیایا بدیدنت بیایا واجی ولی خوش بگی کامیابی تا میخوایم کامیابی تا میخوایم بلبل خوانم در چمن بلبل خوانم در قفس بلبل خوانم در قفس هر دو رو یک جا کنیم رن و زیبا می شود رن و زیبا می شود الگی دا بامبس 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 دفتری فرانسه شوری بدستی جمشی جا دفتر فرانس